تیتر اول امشب: ایران نمیتواند از پیامد اقداماتش مصون باشد. پیام بایدن به جمهوری اسلامی بعد از نخستین حمله آمریکا به مواضع شبه نظامیان مورد حمایت ایران در سوریه از زمان شروع کار بایدن. آیا چشمانداز بهبود روابط تهران واشنگتن دوباره تیره می شود؟ فؤاد حسین وزیر خارجه عراق در تهران: آیا عراق جولانگاه سرویس‌های اطلاعاتی و امنیتی ایران باقی میماند؟ بغداد با شبه نظامیان مورد حمایت ایران چه خواهد کرد؟ و مرده یا مفقود الاثر: دادگاهی در تهران گواهی فوت 9 خدمه نفتکش سانچی را باطل کرد. سرنوشت نامعلوم خدمه کشتی ایرانی در دریای شرق چین بعد از حدود 3 سال. به تیتر اول خوش آمدید. سلام و وقت بخیر. علی شمخانی دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران حمله آمریکا به مواضع گروه‌های وابسته به ایران رو در سوریه تروریسم سازمان یافته خونده. آمریکا در واکنش به حملات راکتی اخیر به نزدیکی پایگاه‌هاش در منطقه سبز بغداد، مواضع شبه نظامیان مورد حمایت ایران رو در شرق سوریه هدف قرار داده. ساعتی پیش جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در اولین واکنش عمومی به این حمله به ایران هشدار داد. آیا با حمله به سوریه پیامی برای ایران داشتید؟ شما از مجازات مسئولیت ندارید. مراقب باشید. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا هم گفته با این حمله نشون دادیم ایران نمیتونه علیه مردم، شرکا و منافع ما اقدام کنه. او گفته ایران به روشنی پیام ما رو دریافت کرده. در طول برنامه به کمک تیمی از کارشناسان خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم. پیش از همه بریم سراغ همکارم آرش علایی در واشنگتن دی سی. آرش، این اولین حمله نظامی دولت بایدن هست علیه مواضع جمهوری اسلامی در سوریه. چه میگن مقامات آمریکایی؟ تحلیل ها و ارزیابی ها از این حمله انقدر متفاوت هست با هم. از یک طرف همونجوری که شما گفتید مقامات دولت بایدن تاکید دارن که این حمله در واقع حمله دفاعی بوده، به درستی نقطه‌ای که باید انتخاب میشه برای حمله رو انتخاب کردن، روش فکر کردن. یه جایی بوده که نیروهای نیابتی ایران مهمات می آوردن به داخل عراق و بیرون عراق و نیرو اونجا آموزش میدادن. ولی از اونور منتقدین دولت ترامپ از جمله های مایک پامپئو وزیر امور خارجه سابق آمریکا اومد در برنامه فاکس نیوز و گفت این که خود ایالات متحده قبل از اینکه بخواد این حمله رو انجام بده با نیروهای اطلاعاتی عراق هماهنگ کرده، خودش مشکل هست. چون همونجوری که شما گفتید در تیتر برنامه هم استخبارات عراق جولانگاه جاسوسان جمهوری اسلامی است و هم که امریکا قبلا این رو به عراق اطلاع داده. آقای پومپئو گفت امیدوار است که ایالات متحده فقط یه نقطه ای رو در کبیر مورد حمله قرار نداره باشه که جای خالی بوده باشه. در سمت چپ بایدن هم نیروهای چپگرا برنی ساندرز سناتور دموکرات و آقای تیم کین از این حمله انتقاد کردن و گفتن که رئیس جمهوری آمریکا برای حمله نظامی نیاز به مجوز کنگره داره. ممنونم از آرش علایی خبرنگار ما در واشنگتن دی سی. فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای ندیمی، چطور تحلیل می‌کنید این حمله رو؟ آیا در واقع واکنشی است به حملات راکتی به منطقه سبز عراق و میگن که یکی زدید یکی بخورید الان بیایم سر صحبت رو دوباره باز بکنیم، یا این یک شروع تازه است برای تنش‌های بیشتر؟ خب این یک پیام بوده از طرف ایالات متحده به ایران که اگر شما میخواین وارد مذاکره با آمریکا بشین و اگر میخواین که تحریم‌ها برداشته بشه، باید تغییر عمده‌ای در رفتار خودتون بدین و حملات راکتی از طرف نیروهای نیابتیتون رو در داخل خاک عراق به نیروهای ما متوقف بکنید. فکر می‌کنم این هشدار هدف اصلی این هشدار بوده و خب از طرف دیگه این حمله تا یه حد زیادی کنترل شده و محدود بوده. یک مرکزی مربوط به نیروهای عراقی مورد حمایت ایران که اسلحه و نیرو میفرستادن به داخل سوریه در نزدیک پایگاه امام علی مورد هدف قرار گرفته و از یک طرف آمریکا خواسته که این حمله رو محدود نگه داره و از طرف دیگه می‌خواسته یک پیام کاملا روشن به ایران برسونه. این اولین بار نیست که حملات اینچنینی علیه مواضع شبه نظامیان مورد حمایت ایران در سوریه انجام میشه. اما میخوام ازتون بپرسم که از نقطه نظر فنی و نظامی چه تفاوتی میبینید با حملات پیشین؟
همونطور که فرمودید از سال 2018 بارها اسرائیل و آمریکا حمله کردن به هدفهای میلیشیاهای عراقی در اونجا و همینطور نیروهای ایرانی در پایگاه امام علی. در این مورد هم از هواپیمای F-15E استفاده شده که احتمال زیاد از پایگاه موفق السلطی از اردن برخواستن. از بمب‌های GBU-38 250 کیلویی استفاده شده. 6 بمب به داخل پایگاه در مرکز نگهداری مهمات اصابت کرده که البته به خاطر اینکه انفجارهای ثانویه دیده نشده فکر می‌کنم اون مرکز احتمالاً حاوی اسلحه و مهمات نبودن و یکی هم به پاسگاه مرزی برخورد کرده. تفاوت خیلی زیادی نداره، ولی به نظر من یک نکته خیلی مشخص در این حمله محدود بودنشه و اینکه سعی کردن که از تلفات زیاد جلوگیری بکنن، چون تعدادی از بمب‌ها پرتاب نشده به خاطر اینکه مطمئن نبودن هدف دقیقاً چی بوده. فرزین ندیمی، تحلیلگر مسائل امنیتی و دفاعی از واشنگتن، ممنونم از شما. همزمان با بالا گرفتن تنش‌های ایران و آمریکا، فؤاد حسین وزیر امور خارجه عراق هم امروز به تهران رفته و با محمد جواد ظریف و چند مقام سیاسی و امنیتی ایران دیدار و گفتگو کرده. این دومین سفر وزیر خارجه عراق به ایران طی یک ماه اخیره. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان با ماست. آقای سعدزاده، این تنش‌ها در عراق زیاد شده، حملات راکتی به منطقه سبز. عراق یک کشور خاصی است که هم ایالات متحده روابط حسنه‌ای کم و بیش با دولتش مرکزیش داره، هم ایران، و هر دوتا نفوذ زیادی دارن. فکر می‌کنید الان دولت عراق دنبال چه راه حلی هستش که هم بتونه با ایران معاملاتی داشته باشه ولی در واقع نگرانی‌های امنیتیش رو هم بتونه به شکلی رفع و رجوع بکنه؟ عراق دنبال اینه که اگر میتونه از ایران کمک بگیره که فعالیت‌های هشت و شعبی، کتایب حزب الله و غیره رو کمتر بکنه. جالب این است که آقای فؤاد حسین دیروز چند ساعت قبل از اینکه به تهران پرواز کنه یه مصاحبه مطبوعاتی داشت و در اونجا گفت عراق کشوری است دموکراتیک و ما مفهومی واژه‌ای به نام مقاومت نمیشناسیم. این در حقیقت اون ادبیاتی که جمهوری اسلامی برای بیان این گروه‌هایی که در سوریه و عراق و لبنان و یمن هستن اینها رو در حقیقت نفی کرد. ضمناً این چیز دیگری هم گفت که ما نباید بگذاریم که عراق صحنه برخوردهای ایران و آمریکا بشه. در همون مصاحبه دیروزش در این حال زمان این مسافرت هم خیلی خیلی مهمه. یک روز پس از حمله آمریکا در حقیقت فؤاد حسین داره این پیام رو مستقیما به ایران میرسونه که اگر شما این ارزیابی رو دارید که آمریکا به خاطر به اصطلاح تمایلش برای آمدن به برجام تحمل میکنه کارهای معین رو از طریق شما، این اشتباه هست، کاملا اشتباه هست و این چیزی است که تقریبا تمام مفسرین عراقی نوشتن و میگن که آقای فؤاد حسین حامل چنین پیامی بوده که شما فکر نکنید اون چیزی که به انگلیسی میگن آقای بایدن لیم دک هست و به اصطلاح آدمی هست که تحمل خواهد کرد و در همونطور که خبرنگار شما هم از آمریکا گفت این پیام به ایران بوده. من فکر میکنم که در کنار این مسئله اساسی مسائل اقتصادی هم هست، از جمله این که چجوری بشه راه حلی پیدا کرد که پولهایی که ایران در بانک عراق داره این پولها بشه به ایران منتقل بشه ولی به صورت کالا و به صورت نظارت شده. از فرانکفورت آلمان علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه، ممنونم از شما. اجازه بدید زنده بریم به اورلاندو در فلوریدا، جایی که کنفرانس محافظه‌کاران موسوم به CPAC در جریان هست. کمی دیرتر، حدود یک ساعت دیگه، قرار مایک پومپئو وزیر خارجه دولت آقای ترامپ هم صحبت بکنه. آقای پومپئو کمی پیشتر توییت کرده و گفته که حالا که دیگر یک دیپلمات نیستم میتونم آزادانه‌تر در این کنفرانس محافظه‌کاران یا جمهوری خواهان در اورلاندو صحبت بکنم. فردا هم قرار هستش که دونالد ترامپ رئیس جمهوری پیشین آمریکا در همین کنفرانس شرکت بکنه. آقای ترامپ محل اصلی کنفرانس هست، موضوع اصلی این کنفرانس هست، جلب توجه کرده برای بسیاری از محافظه‌کاران در آمریکا صحبت‌های او. دیروز جمعه در یک کشتی باری متعلق به اسرائیل در دریای عمان انفجاری رخ داد. هنوز دلیل دقیق انفجار روشن نیست. بعضی مقامات اسرائیلی از احتمال برخورد راکت گفتند و بعضی منابع دیگه از احتمال انفجار مین.
کمی بعد از انفجار مقامات دولت اسرائیل گفتن معتقدن جمهوری اسلامی در این کار دست داشته. کانال 13 اسرائیل هم میگه حکومت ایران میدونسته که مالک این کشتی اسرائیلیه. بر اثر این انفجار چند تا حفره کوچک روی بدنه کشتی ایجاد شده. بعد از انفجار کشتی مسیرش رو تغییر داده و الان راهی دبی شده و قرار اونجا تحقیقات در مورد این حادثه انجام بشه. اما ببینیم صاحب این کشتی کیه. آبراهام اونگار که بهش رامی هم میگن، یکی از ثروتمندترین تاجران اسرائیلی و صاحب شرکت کشتیرانی ریه و بعضی از رسانه‌های اسرائیلی میگن به رئیس موساد هم نزدیکه. گفته شده که اونگار یکی از پشتیبانان اصلی اتحاد علیه ایران هسته‌ایه، گروهی که تعدادی از سیاستمداران و مقامات سابق اسرائیلی و آمریکایی از جمله میر داگان رئیس سابق موساد تشکیل داده بودند. حالا ریاستش با جوزف لیبرمن، سناتور سابق دموکرات که قبلا رئیس کمیته امنیت داخلی سنا بود. 23 خرداد سال 98 دو تا نفتکش دیگه هم متعلق به نروژ و ژاپن در دریای عمان مورد حمله قرار گرفتن و آمریکا بعداً اسناد و تصاویری از این واقعه در اختیار شورای امنیت سازمان ملل قرار داد و میگفت حکومت ایران در این حملات هم دست داشته. حالا سوالی که ذهن خیلی ها رو مشغول کرده اینه که آیا بین این انفجار در این کشتی باربری و افزایش تنش بین حکومت ایران و اسرائیل بعد از ترور فخریزاده ارتباطی وجود داره یا نه؟ اشکان صفایی همکارم از اورشلیم با ماست. اشکان، چه میگن مقامات اسرائیلی، چه میگن رسانه‌های اسرائیلی؟ این یک برخورد بسیار نزدیک است بین ایران و یک کشتی که بالاخره دست کم متعلق به اسرائیل بوده. بله، خب من اول بگم که این کشتی هلیوس ری در واقع دیروز صبح وقتی که از بندر دمام در عربستان خارج شد به سمت سنگاپور، بعد از اینکه از در واقع تنگه هرمز عبور کرد صدای انفجار شنیده شد. چند ساعتی در نزدیکی کشور عمان متوقف بود، بعداً برگشت. قرار هست در ساعات آینده در واقع به دبی برسه، در اونجا هم تعمیر بشه و هم بازرسی های انجام بشه که مشخص بشه دلیل انفجار چه بوده. باید گفت که البته این کشتی درست است که متعلق به یک شرکت اسرائیلی بوده، اما تحت پرچم هندوراس حرکت می‌کرده. همونطوری که گفتید هارتز و کانال 13 اسرائیل میگن که ایران میدونسته که این کشتی متعلق به اسرائیل هست و برای همین هم اون را هدف قرار داده. این در حالی هست که در واقع صاحب همین کمپانی کشتیرانی این احتمال رو رد کرده. دو تا احتمال مطرح شده. یکی همون احتمالی هست که کانال 13 گفته که احتمالاً موشکی که از یک قایق یا کشتی ایرانی شلیک شده به این قایق، به این کشتی اسرائیلی برخورد کرده. از اون طرف رسانه‌های دیگه میگن که یک مین دریایی به اون چسبونده شده و برخورد کرده. و همین آقای رامی هم صاحب این شرکت کشتیرانی به وبسایت خبری واینت گفته که الان مقامات اسرائیلی دارن با شرکت او همکاری میکنن برای اینکه دلیل نهایی انفجار مشخص بشه. ممنونم از تو اشکان صفای، خبرنگار ما در اورشلیم. دادگاهی در ایران گواهی فوت 9 خدمه نفتکش سانچی رو که ثبت احوال صادر کرده بود باطل کرده. دادگاه گفته دلایل و مدارک قطعی در مورد فوت خدمه نفتکش سانچی وجود نداره. این در حالیه که یک هفته بعد از حادثه مقامات ایرانی تایید کردند که تمام خدمه جانشون رو از دست دادن. نفتکش سانچی دی ماه سال 96 در برخورد با یک کشتی چینی آتش گرفت و بعد از 9 روز سوختن غرق شد. علی هریسچی، وکیل شماری از خانواده‌های خدمه نفتکش سانچی از واشنگتن دی سی با ما. آقای هریسچی، چه میدونیم در مورد سرنوشت این کشتی و کسانی که سوار این کشتی بودند و چرا الان این دادگاه در واقع این گواهی‌های فوت رو باطل کرده؟ بله سلام. این در واقع خانواده‌ای که شما اشاره کردین، این 9 خانواده به علاوه خانواده آقای عربی 10 خانواده‌ای هستند که در دادگاه فدرال هم به وکالت من بر علیه شرکت ملی نفتکش شکایت کردند. اینها 10 خانواده‌ای هستند که از اول این ماجرا داستان حکومت رو برای نحوه غرق شدن و فوت شدن فرزندانشون قبول نکردند و به این مدعی هستند که خانواده‌ها به این مدعی هستند که تمام این خدمه از کشتی خارج شدن و ما شواهدی داریم که کشتی قایق نجات دست راستش از نفتکش جدا شده در لحظات اول تصادف و از اون خارج شده. داستان رسمی ایران همونطور که در این حکم دادگاه هم به طور کامل گفته شده قطعیت پیدا نکرده و گزارش‌های داخلی و خود ایران نشون میده که اینها اون شرایط فوت رو نداشتن، وقت داشتن که از کشتی خارج بشن و مهمتر از همه که ثابت شده که قایق
سمت راست کشتی خارج شده و بچه‌ها به خشکی رسیدن. ما در دادگاه فدرال هم شواهدی داریم که منتظر حکم دادگاه هستیم که اجازه نشرش رو داشته باشیم که ثابت میکنه که داستان ایران داستان غلطی نیست و ما امیدواریم که این روندی که انجام داره میشه و مخصوصا این حکم دادگاه که امروز صادر شد و قطعیت پیدا کرد یک امیدی رو باشه برای حتی اون خانواده هایی که قبول کردن. ما با خانواده هایی هم که داستان رو قبول کردن در ارتباط هستیم و اونها هم از روی فشار و از روی در واقع عجز این رو انتخاب کردن. اینطوری نبوده که یقین پیدا بکنن که اینها فوت کردن. آقای هرسی، به گمانم سوالی که برای خیلی ها مطرح هست اینه که اگر اینها کشته نشدن کجا هستن الان؟ ببینید این قسمت آخر داستان است. موضوع اینجاست که ما اول باید ثابت بکنیم که ثابت کردیم اینها زنده هستن و نحوه داستان جمهوری اسلامی برای فوت اینها غلط است. ما هم تا اونجایی که به عنوان یک در واقع شهروند داریم سعی می‌کنیم از روند حقوقی استفاده بکنیم برای این پرونده که اینها رو پیدا بکنیم استفاده می‌کنیم، ولی ایران هستش که باید از طرق دیپلماتیک وارد این مسئله بشه، مسئولیت قبول بکنه و در جهت مسئولیت‌های حقوقی که هم بین‌المللی هم داخلی برای جون شهروندان خودش داره تلاش بکنه تا اینها رو که به خشکی در چین رسیدن رو پیدا بکنه و سعی کنه که اینها رو برگردونه به خانواده. و واقعا خواستم فقط تشکر بکنم از وکلای ایران که تا اون شرایط تونستن این حکم رو بگیرن، آقای زاکری و آقای شیرانی که در این پرونده تونستن این حکم بسیار مهم رو بگیرن برای خانواده. ممنونم از شما. علی هریسچی، وکیل دادگاه‌های فدرال در آمریکا. آیا هیچ وقت فکر کردید وقتی بازنشسته میشید چقدر مستمری میگیرید؟ آیا اصلا پولی در صندوق‌های بازنشستگی ایران برای شما میمونه؟ یا اینکه بازنشسته شدید و الان خرج و دخلتون با هم نمیخونه؟ چرا به صندوق‌های بازنشستگی ایران بمب ساعتی میگن؟ امشب این بمب ساعتی رو زیر ذره میبریم. نمیدونم شما چند سالتونه، 60 سال، 70 سال، 20، 30، اما یا بازنشسته شدید یا بالاخره یه روزی بازنشسته میشید و حقوق بازنشستگی میخواید. از کجا؟ از بمبی ساعتی. در واقع حقوق بازنشستگی از صندوق‌های بازنشستگی میاد. اگر صندوق بازنشستگی رو بمب ساعتی فرض کنیم، این بمب هر لحظه ممکنه بترکه و پولی برای شما باقی نمونه. اما چرا برخی لقب بمب ساعتی رو به صندوق‌های بازنشستگی دادن؟ کلاً 18 صندوق بازنشستگی در ایران داریم. از این 18 تا فقط اطلاعات 4 تا از صندوق‌هایی که به وزارت رفاه وابسته هستند کم و بیش در دسترسه. بر اساس آمار سال تقریباً 85% بیمه شدگان کشور در سازمان تامین اجتماعی و صندوق بازنشستگی کشوری عضویت دارند. میشه گفت اکثر قریب به اتفاق این صندوق‌ها وضعیت مناسبی ندارن. اینو با شاخص پشتیبانی تعریف میکنن، یعنی نسبت کسایی که به بیمه پول میدن به نسبت کسانی که از بیمه پول میگیرن. میبینید که در مورد صندوق تامین اجتماعی این عدد سال 83 حدود 5:1 بوده و سال 97 شده 3:1. عدد پشتیبانی پایینتر از 5 خبر از بحران میده. اما چرا این عدد این همه پایینه؟ جوابش پیچیده نیست. ایران داره پیر میشه و بنابراین جمعیت سالخوردگانش هم داره زیاد میشه. این خط پایین جمعیت بالای 65 ساله هاست، یعنی پیش بینی میشه که سال 1415 جمعیت سالخوردگان به نزدیک 16% جمعیت کشور برسه، یعنی تقریباً 10% بیشتر از سال 70. مورد دیگه‌ای که باید بهش اشاره کرد میانگین سن بازنشستگی. متوسط سن بازنشستگی در صندوق بازنشستگی کشوری و سایر صندوق‌های دولتی نسبت به میانگین جهانی پایین‌تر و در بهترین حالت در محدوده 52 ساله. اما چرا بازنشسته‌ها معترضن؟ ظلم و ستم کافیه، سفره ما خالیه. ظلم و ستم کافیه، سفره ما خالیه. صندوق بازنشسته سرقت دزدان گشته. صندوق بازنشسته سرقت دزدان گشته. شاید یکیش عدم مدیریت درست منابع مالی توسط صندوق‌های بازنشستگی باشه. چرا که مثلا سازمان تامین اجتماعی طبق گزارش سال 97 نزدیک به 14,000 میلیارد تومان در بازار مسکن و شرکت‌های وابسته به تامین اجتماعی سرمایه‌گذاری کرده و بیش از 2,000 میلیارد تومان هم سود کرده. مورد بعد فساد در صندوق‌های بازنشستگی که تبدیل به امری عادی در ساختار کشور شده. مثلا توی این ویدیو مدیر عامل سابق صندوق بازنشستگی کشوری میگه قصد افشا کردن فساد در صندوق‌های بازنشستگی رو داشته، اما با فشار مستقیم روحانی برکنارش کردن. ولی ما میگیم که تو این فضا بالاخره
افرادی هستند که ممکنه فساد کرده باشن، ممکنه تخلف کرده باشن. وقتی شما میخوای بیای این افراد رو عوض کنی، وقتی میخوای برداری، فشار زیاد میشه. بله واقعیت قصه اینه که ما اول بسم الله وقتی شروع کردیم برنامه مشخص بود، با آقای وزیرم هماهنگ کردیم که این کار رو شروع بکنیم. بعد از یه مدتی انقدر فشارها سنگین شد از نمایندگان مجلس، از حتی بعضا مثلا افرادی که بالاخره دستگاه‌های مختلف بودن، تا نهایتا خود آقای رئیس جمهور در حقیقت فشار آوردن برای برکناری بنده. من فکر می‌کنم که شاید اگر که مثلا آقای وزیر بنده رو برکنار نمی‌کرد، احتمال داره شاید خود آقای رئیس جمهور آقای وزیر رو برکنار می‌کرد. یعنی موضوع اینقدر جدیه، بالاخره دومین صندوق بزرگ مالی کشوره. مثلا همین آقا که ویدیوش رو دیدید یه فهرست منتشر کرده بود که نشون میداد فقط 5 نفر از مدیران صندوق جمعاً 2.5 میلیارد تومان در یک سال حقوق گرفتن. یا مثلا سال 94 خود مدیر عامل صندوق بازنشستگی کشوری از چندین مورد فساد در دولت احمدی نژاد خبر داد. یه قلمش فروش زمینی در اتوبان صدرا به قیمت 32 میلیارد تومان بود. قیمت واقعی زمین چقدر بود؟ چیزی حدود 150 میلیارد تومان. مورد بعدی که بعضی بازنشسته ها بهش اعتراض دارن بحث همسانسازیه. یعنی چی؟ به زبان ساده میگن با مستمری که میگیرن دخل و خرجشون به هم نمیخوره. فعالان صنفی میگن امسال مستمری ها فقط 26% زیاد شده، در حالی که تورم واقعی بالای 100% بوده. دولت البته میگه میانگین افزایش 37% بوده. و یکی دیگر از موارد اعتراض بدهکاری دولت به بازنشسته هاست. همین الان دولت نزدیک به 340,000 میلیارد تومان به بازنشسته ها و صندوق های بازنشستگی بدهکاره. حالا دولت موظف شده 150,000 میلیارد تومان برای این مشکلات در بودجه سال 1400 اختصاص بده. مسئله اینه که نه تنها معلوم نیست که این پول قرار از کجا بیاد، بلکه دولت همین حالا هم کسری بودجه داره. از طرفی این صندوق ها هر سال بیش از سال قبل به بودجه دولتی وابسته شدن و با توجه به شرایط فعلی سال 1429 یعنی فقط 30 سال دیگه کمک دولت به صندوق ها 83% کل بودجه عمومی کشور میشه. اینم بگم که این بحران غیر از بحران کسانیه که اصلاً بیمه نیستن. برآوردهای وزارت تعاون میگه تقریباً 24% مردم ایران تحت پوشش هیچ بیمه‌ای نیستن. اگر جمعیت ایران رو تقریباً 80 میلیون در نظر بگیریم، این یعنی چیزی حدود 20 میلیون نفر. و با این احتساب حتی اگر زنان سالمند که بیمه نیستن رو تحت پوشش غیر مستقیم بیمه همسراشون بیمه شده حساب کنیم، در بهترین حالت 59% از خانوارهای شهری و 18% از خانوارهای روستایی به حقوق بازنشستگی دسترسی دارند. ما داریم در مورد کسانی حرف میزنیم که بسیاریشون 25 تا 30 سال به چرخه مملکت خدمت کردند و حالا در کنار بمبی ساعتی نشستن که ضامنش رو نه خودشون که مقامات حکومت فعال کردن. بمبی که ترکشش به اونایی که در آینده بازنشسته میشن هم اصابت میکنه. احمد علوی اقتصاددان از استکهلم سوئد با ماست. آقای علوی، واقعا به نظر شما همین یک بمب ساعتی هست یا میشه این رو به شکلی مهار کرد و پول بازنشسته ها رو برای طولانی مدت بهشون پرداخت؟ خب بنا به ارزیابی‌هایی که از طرف خود مقامات دولتی شده، این بحران یکی از ابر بحران‌هایی است که در کنار بحران زیست محیطی، بحران تورم و کسر بودجه دولت جزء بحران‌های بزرگ اقتصاد ایران تلقی میشه و همونجور که شما هم گفتید بخش عمده‌ای بیش از 50% جمعیت ایران کم یا زیاد در اثر انفجار این بمب به هر حال تحت تاثیر قرار خواهند گرفت. از یاد نبریم که صندوق‌های بازنشستگی و تامین اجتماعی دارای یک کارکرد بسیار اساسی هستند و اون هم اینه که بخشی از جمعیت که سرمایه هاشون رو به هر حال صرفه جویی کردن، سرمایه گذاری کردن، از این سرمایه طی سالهای بعد استفاده میکنن و این کمک میکنه به رشد اقتصادی ایران. اما در شرایط فعلی با توجه به اینکه قدرت خرید کل این صندوق ها پایین اومده و با توجه به مواردی رو که شما گفتید، مثل اینکه فرضاً اینکه شمار کسانی که الان حق بازنشستگی میدن کم شدن به دلیل افزایش بیکاری، الان این سرمایه بزرگ
مورد سوء استفاده مقامات دولتی هم هست به علت فساد گسترده نمیتونه در راه رونق و شکوفایی اقتصاد ایران به کار گرفته بشه. یادآوری میکنم که در کشورهای پیشرفته این صندوق ها نه تنها به اصطلاح باری بر دوش شهروندان یا دولت نیستند، بلکه موتوری هستند برای رشد اقتصادی. در ایران اما بالعکس این محل فسادی است که به هر حال در دیر یا زود منفجر خواهد شد این بمب. ممنونم از شما احمد علوی، اقتصاددان از استکهلم سوئد با ما. اجازه بدید قبل از پایان برنامه دوباره بریم به اورلاندو در فلوریدا، جایی که کنفرانس سیپک، کنفرانس سالانه حزب جمهوری‌خواه در واقع محافظه‌کاران در آمریکا در جریان هست. قراره تا حدود یک ساعت دیگر مایک پومپئو وزیر خارجه دوران آقای ترامپ هم در این جلسه سخنرانی بکنه. توجه بسیاری از محافظه‌کاران و ناظران در این کنفرانس به دونالد ترامپ دوخته شده که برخلاف رؤسای جمهوری پیشین آمریکا که معمولاً بعد از پایان کارشون کم و بیش در سیاست مداخله چندانی نمی‌کردن، همچنان بخشی پررنگ از حزب جمهوری‌خواه رو تشکیل میده. تصاویر زنده رو می‌بینید از اورلاندو فلوریدا، جایی که کنفرانس سیپک در جریان هست. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امروز. تا برنامه بعدی، وقت بخیر و بدرود.